خوشگلی و مرکبی، مایه فخر زمینی، پهلوون پهلوانان، پسر البنینی، پسرم تو نور عینی، پادشاه عالمینی، اما یادت باشه مادر علا گردون حسین حسین. همه جمعیت زن و مرد و پیر و جوون بسم الله بسم الله. دنیای من آقای من، اللهم اجعل محیای محیای من برای تو گریه میکنم، تو برای من سینه نزن به سینه من، سامون بده لیلای من، یک خبری به مجنون بده. حسین حسین حسین